سلام، من فرانکم و به ویدیو جدید ما خوش اومدین. توی این ویدیو با هم بریم ببینیم که ایونت فلافلمون توی ژاپن چطوری برگزار شد. همینجوری که مراحل آماده سازی فلافل رو تماشا میکنید براتون تعریف میکنم که چی شد که تصمیم گرفتیم این ایونت رو برگزار کنیم. یکی از علایق مشترک من و همسرم همیشه این بوده که برای آدم‌ها غذا درست کنیم و خیلی لذت میبریم وقتی که میبینیم بقیه غذامون رو میخورن و دوستش دارن. برای همین تصمیم گرفتیم یکم جدی‌تر بریم توی کار غذا و ایونت فروش غذا برگزار کنیم. برای برگزاری این برنامه یه آشپزخونه رزرو کردیم، پوستر درست کردیم و از اطرافیان و دوستانمون دعوت کردیم که به ایونت ما بیان. حالا شاید بپرسین که اصلا چرا فلافل؟ اول اینکه فلافل یکی از غذاهای محبوب خود منه. از وقتی اومدیم اینجا هم یه 7-8 باری توی خونه درستش کردم. بعدم اینکه فلافل یکی از غذاهای شرقیه که بین خارجی‌ها شناخته شده است و علاوه بر خوشمزه بودن ویگن هم هستش و اینجوری عده بیشتری میتونن از خوردنش لذت ببرن. تو این ویدیو میتونید مراحل و موادی که برای درست کردن فلافل استفاده میکنم رو هم ببینید و اگه دوست داشتید خودتون هم توی خونه درست کنید. این ایونت برای خودمون هم یه تجربه جدید بود چون اولین باری بود که تو این حجم و به این تعداد فلافل درست کردیم. سر درست کردن این ویدیو هم کلی به من خوش گذشت و همونجوری که میبینین کلی ایده واسه ویدیوهای آشپزی داشتم که یه سریشون رو این تو اجرا کردم. در حالی که من داشتم این طرف بچه اول فلافل رو آماده می‌کردم، کیوان هم تو آشپزخونه داشت پک‌های ترشی و شور آماده می‌کرد. ما برای این برنامه یه دبه بزرگ شور خانگی هم آماده کرده بودیم که خیلی هم خوشمزه شده بود. در واقع داشتیم بیشترین تلاشمون رو می‌کردیم که کل هم خود غذا و هم سایدها اکثرش دستی توی خونه درست شده باشن. خب من یه بچه اول رو با این درست کردم ولی خب این واسه یه تعداد کم جواب میده. معمولا تو این حجم بالایی که ما میخوایم درست کنیم دیگه جواب نمیده و میخوایم بریم سراغ که باقی مواد رو چرخ کنیم تو چرخ گوشت. من اینجا مواد رو اول میکس میکنم بعد میبرم اونور میریزم تو چرخ گوشت و بهتون نشون میدم. خب این نخودامون رو که از دیروز ولی اوکیه. سیب زمینی، پیاز جعفری، سیر، نمک، فلفل، زردچوبه، بیسان، قاشقان ناخودآگاه آرد نخودچی. خب بریم برای تست بچه اول. تست چرخ گوشت برای چرخ کردن مواد ترکیب شده اصلا موفق نبود و حتی وقتی کیوانم اومد و تلاش کرد که مواد رو هول بده پایین همچنان مواد اون تو گیر کرده بودن و چرخ نمی شدن. در نهایت مجبور شدیم دستگاه رو باز کنیم و بشوریم تا بتونیم برای چرخ کردن نخودها ازش استفاده کنیم. با اینکه چرخ گوشت برای مواد ترکیب شده اصلا جواب نبود ولی برای درست کردن نخودها خیلی کاربردی بود و کارمون رو کلی جلو انداخت.
برای همینم نخودها رو با چرخ گوش آماده کردیم و باقی مواد رو توی دستگاه غذاساز ترکیب کردیم. خب یه دور چرخ کردیم، میخوام یه دور دیگه چرخ کنم تستی ببینم که دو چرخش چجوری میشه دیگه. مثلا ریستر میشه ها، ولی خیلی فرقی نداره. خب این مواد چون پیاز و در واقع سیزانی و اینا داره آب میندازه، واسه همین بهتره که بعد از این با این میکسر میکس کردین آبشو بگیرین. بعدش هم نخودهای چرخ شده رو با موادی که توی دستگاه غذاساز ترکیب کرده بودیم با هم دیگه قاطی کردیم. برنامه‌مون اینجوری بود که 1/3 فلافل ها رو توی خونه درست کنیم و باقیش رو همونجا توی محل ایونت داغ داغ برای بچه‌ها سرو کنیم. قالبی که از ایران برامون فرستادن یکم زیادی بزرگ بود، برای هم تصمیم گرفتیم باقیشون رو با دست قالب بزنیم. بدتر کنه اونم بدتر، چون اسرائیل که واقعا چیز نداره که، خیلی خودداری که نداره که. متاسفانه تاریخ ایونتمون افتاده بود تو همون دورانی که تو ایران جنگ شده بود و ما یه دلمون پیش خانواده و ایران بود و یه دلمون پیش این ایونتی که از ماه پیش برنامه‌اش رو ریخته بودیم و نمیتونستیم کنسلش کنیم. ایده برنامه‌مون یه چیزی شبیه سلف‌های فلافلی تو ایران بود، از اینا که میری ساندویچ رو خودت درست می‌کنی و هر تاپینگ و سوسی که دوست داری روش می‌زنی. برای همین در کنار فلافل‌ها یه سری سایدها و تاپینگ‌های متنوع هم آماده کردیم. Georgia has told me everything. You're looking at Georgia. Just that part? It was a joke. Oh, save it. See you again. You. What did she say to you, sir? We are the happy good. Did you see the whole? بالاخره همه چیز آماده و جمع و جور شد که بریم به سمت آشپزخونه‌ای که رزرو کرده بودیم. بیام بیرون بردارم بعد بیام. به لطف بکی ماشینمون دیگه راحت میتونیم از این برنامه‌های خارج از خونه برگزار کنیم.
قاطی کنن میدونی مثلا بگن او چرا اینجا رو زدی مثلا اونا که دنبال بهونه دیگه نظر میرقصن دیگه. بریم که میز سلف سرویس رو بچینیم. کلی ترشی و شور تند و ترش و ملس هم آماده کرده بودیم. یادم 3 ماه محمد 6 ماه مونده. با این که 6 ماه دیگه نه اویزا 6 ماه مونده. اویزا دارم تمامه. آره خودم تعجب کردم. احتمالاً واسه اپ گریجویشن هم دارم. اما نه 2 هفته گریجویشن داریم. همین always look very nice but like today is very 自分の家で作りました。見た写真。でもこれはお店だけど違うわかる？お店のですけどこれは自分で作りました家で。でもディールでしょこれ。これ？ディールディールはい。これお店なの。これ店でこれ家で作った。あとこれも普通ですね。これキャベツとレタスとこれとあと。これキューカンバー、it's raw キューカンバー。ローのキューカンバー。生のキューカンバー。全部で生ピコで。したの。あとビネガーの入って。ビネガーだけ。We call this like mango sauce。マンゴーソース。マンゴーソースけどでも全然マンゴー入ってるか？わかんないけど。それともホームメイド。これなんだっけイランからパウダーで買ってここに水でミックスしてソースになります。マンゴーの。このさ何？これも何か。全部マンゴーです。じゃあスパイスちょっとスパイスもあります。スイーツ？辛いです。酸っぱい、甘い、辛い。もっと辛いです。もっと辛いんだ。辛いはい。このなんかファラフェルはもっと辛いの食べ物です。はい。ディルみたいなちょっとなんかちょっと特別な部屋ですかい。なんだっけwhat is مزرعه میشه؟畑？普通の畑は育たない。育たない。ない。マウンテンで山で。ワイルドの感じ。私たちでもイランにはなんだっけお店で行ってあとこの野菜をマウンテン野菜をお願いします。じゃあ野生なんだ。いろいろな野菜です。一つじゃない。You never know. Even for parmesan, you go there and say, "Okay, give me parmesan," and they put different vegetables. And there you go. I don't know. I don't know what it is. Yes. They just. 何でもいいんだ。シーズナル。So it's a very easy food to make at home. یکی از بخش‌های جالب برنامه‌مون ورکشاپ درست کردن فلافل بود. اولش کامل مواد فلافل رو بهشون معرفی کردم و ترکیب کردن و طریقه میز کردنشون رو بهشون یاد دادم. یه نکته دیگه فلافل که یادم رفته بود بگم اینه که تمام موادش رو توی ژاپن میشه تهیه کرد و نیازی نیست که چیزی رو از ایران بیاریم. Okay, so of course some of the ingredients are optional. Yes. Minus the chicken. I mean, you need. Yes. I mean, this one you need to have, but the rest you can just change or add more or less or whatever you like. You need to add a little bit of salt and turmeric for the color. Again, like this is the Iranian touch, so you can skip if you don't like. Or you can add cumin if you want. And a little bit of like pepper. And that's it. And then Or sticking together. yeah, because like sometimes it doesn't stick together, so you can add a little bit of Flour, katakuri, cocoa, besan, whatever you have. The sun is made out of the chickpea, yeah, it's basically like so it chickpea doesn't powder. add any flavor. Yeah. If you don't have anything else. That's it. And you have the dough, and then you can fry it, turn on them. And if you want, you can make your own falafel. You want to try making one with your hand? You have the gloves. Whoever wants to try.
بخش بعدی ورکشاپ که خیلی هم برای مهمونا جذاب بود این بودش که هر کی که بخواد میتونه بیاد و خودش فلافل‌هاش رو دستی درست کنه. بچهای کوچیک این بخش رو خیلی دوست داشتن و کلی فلافل‌های قلبی و گل قشنگ درست کردن. اون مایه و همونجا هم فلافل هایی که درست کرده بودن رو داغ داغ براشون سرخ و آماده کردیم. So we're going to teach you how we do falafel in Iran, right? Okay, first. و در nihayet کیوان بهشون طریقه درست کردن ساندویچ فلافل رو آموزش داد. It is a little bit hot, so be careful. So you can open it up like this. It should be very open. Okay, so I'm going to use my hands. So pick some juicy falafel. I mean, it is as much as you can fit inside, but I can only fit two. Now this is important. I mean, I like to squish them up. You don't have to. Now that they're squished up, can add some of the toppings. I mean, you can choose. You don't have to put everything. Yeah, I don't like cucumber. So add some toppings. Here you can add your favorite. So for these ones, I just put them on the side because it's hard to put them in the sandwich itself. Once you are satisfied with the amount of the topping, then you can add your favorite dressing. You can choose your dressing. Like so, this one is cheese, ketchup, and this is the special one that we recommend, like the sauce from Iran. It is only used. Yes, it is only used for falafel. Like, we don't use it for other sandwich. Only falafel. So it is going to be like this. So yeah. Okay, that's good. Guys, they can come on. این ایده که هر کی بیاد به صورت سلف برای خودش ساندویچ خودش رو درست کنه خیلی برای مهمونا جذاب بود و دوست داشتن و فکر میکنم که این ایونتمون یکی از ایونت های موفقمون بود. خب برنامه تموم شد. ما اینجا رو همه جمع جور کردیم. وسایل رو برنامه سبک بود این سری. مهمونام که همه رفتن الان. دیگه ما باید اینجا رو ساعت 8 تحویل بدیم و بریم خونه‌مون. مرسی ما تماشا کردیم. ممنونم که ویدیوهای منو تماشا میکنید. لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. بای بای.